سلام دوستان، سالی هستم. با یه ویدیوی دیگه از تفلیس اومدم. امیدوارم که خوشتون بیاد. هر کدوم از دوستانی که گرجستان اومدن احتمال خیلی زیاد اسم نینوی مقدس به گوششون رسیده. نینوی مقدس مادر مسیحیت گرجستانه. چرا بهش میگن مادر مسیحیت گرجستان؟ چون اولین کسی بودن که مسیحیت رو وارد گرجستان کردن. توی این ویدیو قرار 2 کلیسا رو ببینیم که یه جورایی ارتباط مستقیم دارن با نینوی مقدس. اولین کلیسا صومعه جواری هست که نزدیک شهر متسختا قرار داره، 16 کیلومتری تفلیس. جواری تو زبون گرجی به معنی صلیب هست. حالا داستان این که چرا اینجا به اسم صومعه جواری شهرت داره رو به زودی متوجه میشیم. صومعه جواری. خود کلمه جواری رو اگر بخوایم ترجمه بکنیم به فارسی به معنای صلیب هستش، یعنی توی زبان گرجی ما به صلیب میگیم جواری. دلیلش همین هستش که شما با یک اسم توی تورای دیگه خیلی بیشتر آشنا خواهید شد. به خصوص داستان مسیحی شدن گرجستان رو توی تور سیغناقی خواهید شنید که برمیگرده به یک نفر به اسم خانم نینوی مقدس که اقدامات ایشون بوده که نهایتاً توی داستان جالب منجر بشه به اینکه این کشور تبدیل به کشور مسیحی بشه. ایشون توی این اتفاق یه گروه دیگه هم به ما جوری شن. یه کوچولو بیایم جلوتر. چی میگن میدون بدیم به کشور مسیحی تبدیل میکنه. ایشون اینجا سعی میکنه به شاخه‌های درخت انگور یک چیزی شبیه به صلیب درست بکنه، اما به خاطر اینکه استحکام لازم رو نداشته بالای این صلیب رو پایین خمیده میشه. ولی به احترام ایشون همون شکل صلیب که شبیه به حالت هواپیما هستش بالاش رو به پایین هست تبدیل میشه به صلیب گرجستان و روی پرچم مذهبی گرجستان توی اماکن مذهبی اون رو میتونید ببینید. شاید توی جاهای مختلف تفلیس و گرجستان صلیبی دیده باشید بالای کوه، بالای تپه یا توی ارتفاع که مشرف باشه به جاده یا به شهری. این کار رو خانم نینوی مقدس اینجا انجام میده به خاطر اینکه این صلیب مشرف باشه به شهر متسختا که حالا بالا تشریف بردید میتونید ببینیدش که اون زمان پایتخت گرجستان بوده. و بعد از این کار خانم نینو رسم میشه توی کل گرجستان که صلیب توی ارتفاع ساخته بشه مشرف به جاده یا شهر که نماد دعای خیر و برکت باشه برای مردم اون شهر و اون جاده در واقع. بعد از فوت خانم نینو پادشاه میریان سوم در قرن ششم دستور ساخت این صومعه رو میده و صومعه‌ای که اینجا میبینید خدمتش برمیگرده به قرن ششم و ثبت یونسکو هم هستش. فکر میکنم اکثرا اولین تورتون هستش. جمعیت گرجستان به لحاظ مذهبی اکثرا مذهب ارتدوکس از دین مسیحیت هستند و ارتدوکس ها متعصب ترین و یه جورایی خشکترین شاخه مسیحیت هستند. توی محوطه کلیساها و صومعه‌های ارتدوکس به طور کلی سری قوانین هستش که باید رعایت بکنیم. اول از همه توی محوطه کلیساها و صومعه ارتدوکس نوشیدنی الکلی و استعمال دخانیات، هر نوع دخانیاتی ممنوع هستش. داخل این ساختمان که تشریف میبرید ما توی لوکیشن سوممون هم کلیسا میریم، اونجا فیلم برداری عکس برداری آزاده، منتها توی این کلیسا متاسفانه آزاد نیستش. و همینطور با صدای بلند صحبت کردن ممنوع هستش. توجه داشته باشید که عینک آفتابی رو بعد از سرمون برداریم، آقایون کلاه رو بعد از سرشون بردارن، خانم‌ها کلاه سرشون بمونه بهتره چون توی ارتدوکس هم ما حجاب داریم. ولی آقایون کلاه رو بردارن، عینک آفتابی رو هم خانم‌ها هم آقایون بعد بردارن
و عرضم به حضورتون که ورود با شلوارک هم توی ساختمون کلیساها آزاد نیستش. یه دامنه فوق العاده خوشگلی هستش، معمولا یه رنگ با هم ست میکنید، خیلی خیلی قشنگ. و بالا که تشریف برید شما یه رودخانه دو رنگ رو میتونید ببینید، رودخانه ارگوی که روشن‌تره و رودخانه میتکاری که تیره تر هستش. این دو تا رودخانه محل تلاقیشون اینجاست و اینجا به هم میرسن و به خاطر چگالی متفاوت و مسیر متفاوتی که عبور کردن اینها رنگاشون با هم متفاوته و یه چیز جالبی رو اونجا توی اون منظره به وجود آوردن. اون رودخانه رو هم بالا رفتید میتونید ببینید. این همون رودخونه دو رنگی که به خاطر تغییر چگالی هست که در دو رنگ مختلف به هم میرسن. خب بریم سمت صومعه بتبه سیغنایی، جایی که نینوی مقدس اونجا دفنن و اتفاقا جای خیلی زیبایی هم هست. گفته میشه که 82% مردم گرجستان مسیحی ارتدوکس هستن. داستانش به این صورته که اوایل قرن 4 فکر میکنم نینوی مقدس که طبق سرچی که کردم رومی بودن وارد گرجستان میشن برای اینکه مسیحیت رو تبلیغ کنن. اون زمان پادشاه میریان و ملکه نانا حکومت میکردن. ملکه نانا به شدت مریض بودن و پزشکا ازشون قطع امید کرده بودن. نینوی مقدس بهشون میگه که اگه قول میدین که مسیحی بشین من دعا میکنم که ملکه شفا پیدا بکنن. اونا هم میپذیرن. نینوی مقدس چند شبانه روز دعا میکنه و ملکه شفا پیدا میکنه، ولی پادشاه میریان زیر حرفش میزنه. البته ملکه نانا مسیحی میشن و گفته میشه که حالا یکی دو بار دیگه این اتفاق میفته تا اینکه یه بار پادشاه میریان برای شکار رفته بودن با سربازاشون، اونجا توی جنگل گم میشن و خیلی نگران میشن، نمیتونن سربازاشون رو پیدا بکنن. همونجا دعا میکنن و از حضرت مسیح میخوان که بتونن در واقع مسیرشون رو پیدا بکنن و قول میدن که اگه نجات پیدا بکنن مسیحی بشن، که سربازاشون میان پیداشون میکنن و بعد از اون این پادشاه مسیحی میشه و مسیحیت رو توی کل گرجستان گسترش میده و کلیساهای خیلی زیادی اونجا درست میکنه. میگم یه دفعه الان بارون میگیره شدید. اونجا توضیح چیزی میدن؟ همونجا ماشین دادن. دوستان ساعت 2:53 خواهش میکنم خوشگله اینجا عکس بگیریم. اینجایی که میبینید محل دفن نینوی مقدس هست که اجازه فیلم برداری نداشتیم و اینجا هم که منظره خیلی زیبا رو میبینید توی این کلیسا که خیلی جای عکس گرفتن داشت و این ساختمونی که میبینید در واقع اون کلیسای اصلی اینجا هستش که به هر حال به خاطر قوانینی که داشتن ما اجازه نداشتیم اونجا عکس و فیلم برداری انجام بدیم. اینجا کلی میتونه عکس بگیری.